دوستان و سروران در خدمتون هستم برای فال ماهانه تیر ماه. عزیزان دل، من مثل همیشه خوش آمد میگم به شما دوست عزیزی که تازه عضو کانال شدین. خیلی خوش آمدین یاران، صفا آوردین و من مثل همیشه سپاسگزار و قدرشناس تک تک شما یاران سروران هستم. ببینیم چه خبر است در فال ها. این فال در دو قسمت هست. قسمت عزیزان متولدین نیمه اول سال متعلق به این ویدیو هستین دوستان. من همیشه با ماهی که تولدتون هست شروع میکنم و میرم تیر، مرداد، شهریور، فروردین، اردیبهشت، خرداد. دوستان عزیز، سریع میرم سراغ برج تیر که تولدشون هست و زمان هر برج رو پایین براتون میذارم. تا سریع درود به دوستان و عزیزان متولدین تیر. عزیزان دل، تولدتون مبارک. ببینیم با همدیگه چه خبر است در انرژی های شما در ماه تولدتون. خب من اولین کاری که میکنم یک انرژی کائنات براتون برمیدارم. ببینیم چی بهتون میگن و همچنین یک انرژی از آرکان های ماژور. ببینیم اونها بهتون چه چیزی رو میگن. خب کارت ها رو مخلوط میکنم و اینکه میریزم براتون. ببینید عزیزان، اینجا میگه که عدد از نظر عدد شناسی میگه من از اهداف خودم هم بیشتر جلو میرم و عدد 22 هستش و اینکه میگه من به قدرت خودم ایمان دارم و با شجاعت جلو میرم و من قدرت خودم رو پرورش میدم در کارهایی که انجام میدم. من خودم رو به سرانجام میرسانم با گذشتن از اون اهدافی که برای خودم فیکس کردم. پیشتر پیشروی میکنم و با ترس های خودم مدارا میکنم و با هدفمندی جلو میرم و من بزرگ میبینم و تمام کاریزم خودم رو در جلوی صحنه میگذارم. این از این. و کارت بعدی حرف از کارت اشراق و عدم تصمیم گیری میزنه و اینکه میگه که بر منفعل او کارت اشراق. دوستان عزیز، کارتی هستش که انرژی که کائنات به سمت شما میفرستن. ماهی هست که شما در اون تصمیمات مهم رو باید انجام بدین. حداقل این چالش شما ممکن هست باشه دوستان که در هر مرحله باید بهترین تصمیمات رو بگیرین، چون امکان داره که تصمیماتی که شما میگیرین تا زمان درازی در زندگی شما تاثیر داشته باشن. خب دوستان، ببینیم با هم دیگه در ارتباط با کارت های دیگه چه چیزی رو بهتون میگن در ارتباط با تاروت. من از تاروت استفاده میکنم برای خواندن انرژی هاتون. من از انرژی های متولدین تیر، دوستان عزیز، از انرژی هایی که خودتون باهاش همراه هستید شروع میکنم و کم کم همینجور میریم جلو و همچنین از برای پوشاندن این کارت ها همچنین از کارت های اوش و زن تاروت هم استفاده میکنم. خب من کارت ها رو بالاتر میذارم براتون و همچنین این کارت ها رو یا اصلا میذارمشون کنار. خب ببینیم چه خبر است. انرژی هایی که شما خودتون دوستان عزیز باش وارد میشه. انرژی اول، اوکی. انرژی کارت دوم، ببینیم چه خبره. و اینکه کارت سوم براتون میرسم. خب انرژی که شما باهاش وارد میشین دوستان، توجه کنین، انرژی بسیار بسیار زیبایی هستش. انرژی کسی هستش که ببین همون عدد 22، همه امکانات در دست دارم، انرژی کامل رو هم دارم و با کارت کناریش میگه با مسئولیت پذیری دارین اقدام میکنین، کارهایی رو دارین انجام میدین که بخواین. هم مسئولیت پذیر هستم، هم اقدام میکنم و هم متفکرانه انجام میدم و هر کاری رو که انجام میدم دوستان مسئولیت پذیر هستم در قبال اون شانسی که در اختیار من قرار داده. اینجا ممکن هستش که در کنار شما افرادی باشن که کمکتون کنن، مخصوصا ممکنه یه شخصی یونیفرم پوش هم باشه دوستان که بخواد کمکتون کنه. مسئله که شما بیشتر از همه دوست دارین که توی زندگیتون داشته باشین دوستان، انرژی خاصی هستش. یعنی که یک
انرژی خاصی که بتونین خیلی از مسائل در زندگی خودتون جلو ببرید. این کارت شمشیر حرف از تفکر میزنه، یک تفکر درست داشته باشم و همچنین هم اون انرژی کامل رو داشته باشم که بتونم سریع و سر مسائل رو جلو ببرم. بریم ببینیم حالا در ارتباط با انرژی که با شما عزیزان دل اینجا شانسی که داره به سمتتون میاد، انرژی مثبتی که به سمتتون میاد، این هستش که به آخر یک دوره سخت میرسید. یک کار سنگینی که بر شانه های شما سنگینی داره میکنه رو دارین پایین میذارین، پایین دیگه، آره دیگه، به آخرش رسید، دیگه تمام شده. و کارت بعدی دوستان چیزی که کمکتون میکنه این هستش که کلا زندگیتون رو دستتون گرفتین و اینکه ممکن هستش که اینجا شخصی، یعنی خود شما دوستان عزیز بین دیگران فاصله میذارین و خودتون و بین که به خودتون میرسین. این در دست گرفتن زندگیتون دوستان باعث میشه که شما عزیزان دل توی اهدافی که برای خودتون گذاشتین بهش برسین. دوستان عزیز اینجا برای یک سری ممکن یک دوره سخت افسردگی هم به پایان برسه. دوستان چالش شما زندگی احساسیتون ممکنه هست باشه که اینکه بتونین از یک تنهایی در بیاین و به یک زوج رسیدن هستش. برای یک سری دوستان چالش شما این هستش که از درس‌هایی که آموختین در یاد بگیرین، به هماهنگی برسین دوستان عزیز و از یک سری از استراب‌ها در بیاین و اینکه از درگیری هم بپرهیزین. خب ببینیم با هم دیگه کارت‌های دیگه بهتون چی میگن در مورد مسائل احساسی. خب در مورد مسائل احساسیتون دوستان عزیز دارم میبینم که ممکنه یک سریات اون عزیزان دل با شخصی وارد زندگیتون بشه یا شروع یک مسئله احساسی بشه که در اون احساسات شما واقعا اینجا زیاد هستن، ولی دارم میبینم ما موانعی هم هستش. برای یک سری دیگه دوستان که شاید زندگی احساسی آنچنان براتون اهمیت نداشته باشه، روی اون قلب شکسته خودتون، روی اون جراحت‌های خودتون دارین کار می‌کنین و اینکه به خود زندگیتون برحال یه ترمیمی دارم میبینم که از این جانب دارین بهش میدین. روی اون چیزی که کار کرده و کار نکرده من دارم میبینم کار میکنین. چالش شما اومد در زندگی احساسی شما دوستان اینجا. و اینجا دارم میبینم که این ماهی هست دوستان عزیز که موقعیتی ممکن است برای شما با یه شخصی که شاید از گذشته شما هستش به وجود بیاد. دوستان یه موقعیت شاید ورود به یک رابطه احساسی برای شما به وجود بیاد. در ارتباط با زندگی کاری شما دوستان عزیز دارم میبینم که حرف از شروع میزنه دوستان و حرف از این میزنه که قدمی داریم برمیدارین در راهی دوستان، کاری رو دارین انجام میدین و این دارم میبینم پیشرفت دارین میکنین در این مسئله. و کارت دو تا کارت در کنارش افتاد که یکی دارم میبینم با برنامه جلو رفتن شما و اینکه تمرکز شما بر یک مسئله هستش. پیشرفت کاری دارم براتون میبینم، اونایی که زندگی روزمره دارین در یک مسئله دوستان دارم میبینم که سرتون خیلی گرم هست و با برنامه ریزی دارم میبینم استارت یه مسئله دارین میزنین و در اون دارین حرکت میکنین و جلو میرین. بله یه باز هم در ارتباط با زندگی دوستان عزیز، در زندگی روزمره کاریتون هر چیزی که هست، یک دوره سخت داره به پایان میرسه دوستان. تغییر دارم اینجا میبینم و احساس میکنم افراد جدیدی ممکن هستش که دور و برتون باشن که شاید کمکتون کنن از این حالت سنگینی شما در بیاین در مورد زندگی کاریتون و یا بار شما رو سبکتر کنن دوستان. ارتباط با زندگی مادیتون دوستان عزیز من دارم میبینم که یک سری از شما دوستان عزیز زندگی مادیتون رو کلن دستتون گرفتین و میتونین خوب در اون موفقیت دارم براتون میبینم و امکان این که شما دوستان عزیز کسی هم باشه که بهتون راهنمایی بده زیاد هستش. دارم میبینم برای یک سری ها ممکن هستش با یک کارشناسی در این باره صحبت کنین و خیلی محتاطانه از ثابته از هم دارین حرکت میکنین. در مورد مسائل مادی شما دوستان عزیز حاجت روایی براتون دارم میبینم و اینکه دارم میبینم که و خیلی خوب دارین بررسی میکنین مسائل مادیتون، نمیخواین اشتباه کنین، اعصاب دست را میرین. برمیگردم به مسئله کاریتون، روزمرتون، هر چیزی که هست دوستان، امکان این که شما یک جابجایی داشته باشین برای مسئله جابجایی که دارم میبینم روش دارین خوب کار میکنین و اینکه با برنامه ریزی میخواین جلو برین، خب استارتشو دارین میزنین و اینکه دارم میبینم که با خوبی و خوشی داره جلو میره. دوستان عزیز این فایل شما بود،
امیدوارم که خوشتون اومده باشه. من روی ماهتون رو میبوسم و بهتون میگم روز و روزگار خوش و تا فال دیگه خدا نگهدار. درود به دوستان و عزیزان متولدین مرداد. عزیزان دل، ببینیم چه خبر است در انرژی های شما برای تیر ما. عزیزان، من اولین کاری که میکنم مثل همیشه یک کارت براتون میذارم در ارتباط با انرژی که کائنات به سمتتون میفرستن و یک کارت آرکان های ماژور تاروت کبیر و این کارت هم در ارتباط با عدد شناسی. ببینیم در چه عدد شناسی هایی تشریف دارین برای این ماه دوستان عزیز. خب کارتی که برای شما افتاد دوستان عدد 7 هستش. خودتون رو تحت سوال میگذارین، متفکر هستین، ژرفا میدین، عمق میدین، مطالعه میکنین در مورد حداقل کائنات شما رو در این راه میفرستن. رها میکنین یک مسئله ای رو، مجبورتون میکنن رها کنین یک چیزی رو که براتون شاید درد سرآور بوده یا رنج آور بوده. از اینکه عجول باشین میپرهیزین و اینکه سعی میکنین اول یک چیز رو درک کنین بعد فاصله بگیرین. و این کارت هم همینجور کائنات ایست دارن میذارن جلوتون، میگن که ببینین باید از یک مسئله شاید چشم پوشی کنین دوستان، همون رها کردن. خودتون رو رها کنین، تو ابدالعمر نمیتونین به یک مسئله گیر بدین و بهش آویزون باشین. پس اینجا دارم میگم که دعوتی که دارن میکنن دعوت به این هستش که رها کردن هستش. ببینیم کارت های دیگه بهتون چه چیزی رو میگن در ارتباط با این کارت هایی که من براتون گفتم. خب بریم ببینیم چه خبر هستش. خب سه تا انرژی از انرژی های خودتون رو براتون میکشن دوستان. اوکی، کارتی که کائنات آوردن اینجا شما خودتون هم هستین. عزیزان دل، من چیزی که دارم میبینم شیر احساسی رو داریم میبندین. شما خسته شدین، ببینین کفگیر احساسی به ته دیگ خورده و دیگه خالی خالی هستم. یعنی دیگه اینجا به جایی رسیدم که دلم میخواد یک لگد بزنم پشت پای همه چیز و بلند شم و آفرین بر شما، من براتون یک کف محکم میزنم. چرا که اینجا احساس میکنم یک سری از شما به خاطر مهربانی خودتون چوب مهربانیتون رو خیلی خوردین. اینجا ایست میزنم جلوی این همه مهربانی، میایستم، نمیخوام. تا حالا من به خاطر مهربانی و دل پاکم فداکاری های زیادی رو انجام دادم و خسته شدم دیگه، به قول معروف کفگیرم به ته دیگ رکورد داره میخوره. پس دیگه اینجا من رها میکنم و ول میکنم. انرژی که شما بیشتر از همه چیز دوست دارین که باتون باشه یک شانسی سر راهتون قرار بگیره، یک موقعیت جدیدی که برای شما شانس و مادیات بیاره سر راهتون قرار بگیره. به هر حال یک شروعی که به عین به چشم دیده بشه، نه اینکه در فکر و خیال باشه. انرژی مثبتی که داره به سمتتون میاد استقلال شما دوستان، خوبی شما، یعنی اینکه اینجا یک شروع میخواین. شاید یه سریتون دلتون میخواد دورتون عوض بشه دوستان، و اینجا دارم میبینم که موقعیت های مادی خوب، فیزیک خوب، هر چیزی که شما بگین داره به سمت خوبی داره به سمتتون میاد و اینکه یک مسئله بسیار زیبا رو من اینجا برای شما دارم میبینم. در ارتباط با مسائل که مسئله که کمکتون میکنه سرنوشت دوستان در کنارتون هستش. سرنوشت شما رو داره میبره اونجایی که باید باشین. شما الان اینجا، الان اونجایی هستین که باید باشین. سرنوشت هم در کنارتون هست دوستان عزیز و با سرنوشت دارین حرکت میکنین و مسائل خوب و سورپرایز های خوب برای شما در راه هستن. چالش شما این هستش دوستان که آزاد باشین. چالش شما این هستش که دوستان عزیز ممکنه دیگران چالش شما باشن، که شما نباید خیلی حساس باشین، شیر احساسی رو بسین، بس به همین کار ادامه بدین در مقابل یک سری از افراد. و اینکه چالش شما ممکن هستش که باید بتونین یک دوره ای رو تمام کنین، تمام تمام تمام، و یک مسئله رو به سرانجام برسونین. در ارتباط با زندگی احساسی شما دارم میبینم که دوستان خودتون رو از یک غم دارین رها میکنین. بسیار عالی، از یک غم رها میکنین، همین مسائل رو هم میدونین، آگاهی کامل رو هم دارین از زندگی احساسیتون و این غمی که عزایی که خیلی وقت بوده پیش بوده. ببینید من همیشه بهتون میگم کارت جوجه وردک زشت بازی اینجا هستش، دست به سر هستم و نیمه خالی یک مسئله رو میبینم، خودم دارم رها میکنم. خب آینده رو یک جور دیگه میبینم. خب اطلاعات کامل رو دارم میبینم به سمت یک افقهای جدید میخواین پرواز کنین. من اینجا که از کارت های اوشو زنتاروت هم استفاده میکنم برای خواندن انرژی های شما
دوستان عزیز. اوکی دوستان عزیز، ببین توجه کنین، اینجا حرف از دوستی، موفقیت و درد میزنه. ممکن استش که در ارتباط با یک مسئله که حالا برای یک سریاتون ممکنه واقعا مسئله احساسی نباشه، ولی در مورد مسئله دوستی باشه، چون کارت دوستی اینجا افتاده، دارم میبینم که یک دردی رو در گذشته دارین و این درد داره تبدیل به یک مسئله خوب میشه. شما موفق خواهید شد که خودتون رو رها کنین از یک غمی و یک دوره جدیدی رو در اون قرار بگیرین که موفقیت آمیز، حداقل میدونم چی میخوام از زندگی احساسی، و شاید اون چیزی که تو حالا داشتم نبوده، در ارتباط با اطرافیانم، در ارتباط با دوستان، در ارتباط با مسائل احساسی، در ارتباط با مسائل دیگه با هم دیگه نگاه میکنیم عزیزان. در ارتباط با مسائل کاری روزمرتون ببینیم چه خبر است. خب اولین کار دوستان عزیز، حرف از چه میزنه؟ حرف از این میزنه که شما یک راه جدیدی دارین شروع میکنین و حرکت میکنین، و در این راه جدیدی که دارین حرکت میکنین، یا برای یک سریاتون یک کارآموزی هست، یک چیز جدیدی دارین یاد میگیرین، یا یک راه جدیدی رو انتخاب کردین که در اون احتیاج دارین که سخت پشت کار داشته باشین و تلاش کنین تا اینکه بخواین به یک جایگاه مستحکم برسین. برای سریا ممکنه که در جای کاری که داری میکنیم با اون سابکارتون، رئیستون، هر کسی که هست دوستان، یک مقدار مسائل آنچنان آسان، اون آسانی که شما فکر میکردین نباشه و مسائل مقدار سخت باشه. خب من کارتای دیگرم میریزم براتون. دارم میرم خیلی فکر میکنین در مورد مسائل کاریتون، و برای اینکه شاید اونجوری که شما دلتون میخواد جلو نمیره، ولی پشت کارتون رو دارم میرم. اینجا پشت کار بود، اینجا هم پشت کار هستش، و اینکه پشت کار و با تفکر دارم میبینم که دلتون میخواد به اون خواب و رویا، اهدافی که برای خودتون گذاشتین برسین. من بهتون آفرین میگم. در ارتباط با مسائل مادی استقامتتون رو دارم میبینم، با برنامه ریزی و احتیاط حرکت میکنین. تحقیق میکنم، چشمم رو باز میکنم، و اینکه تغییر رو که باید در زندگیم دارم میبینم که به وجود میارم. ممکنه که دوستان همین این چیزهایی که من بهتون گفتم حاصل از یک اتفاقی بوده که در زندگیتون افتاده که چشم شما رو باز کرده روی خیلی از مسائل. من چند تا کارت براتون میکشم. خیلی سخت دارم میبینم کار میکنه روی زندگی مادیتون دوستان عزیز این ما، و مسئولیت پذیرانه دارین حرکت میکنه. ممکنه کسی در کنارتون باشه یه راهنماییتون میکنه، که شخص مورد اعتماد که کمکتون میکنه که مسائل بهتر برنامه ریزی کنین و ببینین. و نه دوستان توجه کنین، من اینجا میبینم که زندگیتون و مادیتون رو با تلاش و اعتماد و مسئولیت پذیری به خوبی و خوشی دارین جلو میبرین و تغییرش میدین. عزیزان دل، این فال شما بود، امیدوارم که خوشتون اومده باشه. دوستان من روی ماه شما رو میبوسم و بهتون میگم روز و روزگار خوش، و تا فال دیگه خدا نگهدار. درود به دوستان و عزیزان متولدین شهریور. دوستان عزیز، امیدوارم که هر چه که هستین حال دلتون خوب باشه. ببینیم با هم دیگه چه خبر است در انرژی های شما در تیر ما. عزیزان من از کارت های اوراکل های از ببخشید تاروت آرکان های ماجر تاروت کبیر استفاده می کنم برای خواندن انرژی هایی که از طرف کائنات برای شما میاد، و همچنین از کارت های عدد شناسی هم براتون استفاده می کنم. اولین کارت بسیار عالی و خوب، بسیار عالی، و بریم ببینیم کارت دیگه. یازده. اوکی. خب دوستان، اولین کارت، کارت کائنات. کائنات با شما یار هستن، موفقیت هایی رو دارن به سمتتون میفرستن، دوره ای رو دارن به خوبی و خوشی برای شما به پایان میرسونن، که در این دوره دارن میبینم که شانس با شما یار هست، میدرخشید، دیده میشین، شکوفا هستین. بسیار عالی و چه به به. و کارت بعدی 11، من از خودم هم سبقت میگیرم، میگذرم و بدونی که خودم رو تحت فشار قرار بدم، من اوج میگیرم و پروژه های خودم رو به انجام میرسونم و از پتانسیل خودم استفاده میکنم و میپرهیزم از اینکه شک داشته باشم و جلو میرم. من سعی میکنم از نصیحت دیگران استفاده کنم، از کمک دیگران، برای اینکه انگیزه داشته باشم و انرژی خودم رو به صورت مؤثرتری
هدایت میکنم و کانالیزه میکنم. اوکی دوستان عزیز، این از انرژی های شما بود. حالا ببینیم با هم دیگه، من از تاروت استفاده میکنم برای خواندن انرژی های شما و ابعاد مختلفش زندگیتون، ببینیم چه خبر هست. از کارت های تاروت استفاده میکنم. اوکی اپ اپ اپ. ببینیم اول کارت های تاروت چه خبر است. اوکی. انرژی که دارم میبینم که اینجا هستش، ممکن توی مسائل احساسیتون دو دل باشین دوستان و اینکه ندونین. احساسات وجود داره، یک شروع یک مسئله دارم میبینم، ولی اینکه دارم میبینم که نمیخواین بیگدار به آب بزنین و آینده دور و درازه دارم میبینم دارین نگاه میکنین. برای یک سریاتون دوستان عزیز، برای مادری من دارم میبینم اینجا برنامه ریزی میکنین. حالا حتما مادرم نباشه، پدری هم ممکن است باشه، ولی کسی که دارم میبینم که احساس نسبت بهش داریم و اینکه حس به قول معروف زیادی رو نسبت بهش دادیم. به هر حال هر چیزی که هست برای آینده خودتون دوستان دارم میبینم آینده رو نگاه میکنین، رو به آینده، پشت به گذشته و اینکه قدم در یک دوره جدید ولی با احتیاط دارین برمیدارین. در ارتباط با زندگی شما دوستان عزیز، انرژی چیزی که بیشتر از همه دوست دارین که اطلاعات کامل رو داشته باشین و اینکه دوراندیش باشین و اینکه بتونین یک قدم، یعنی که اول ببینیم من اطلاعات دارم، در مرحله بعدی من منتظر برنامه ریزی میکنم و منتظر موقعیتی هستم که بخوام اقدامی رو انجام بدم. در ارتباط پس اینجا فعلا در این هستی، من باید یک شک و تردید من از بین بره، من باید میخوام یک دل و یک جون بشم. خب این میخوام اطلاعات رو باید داشته باشم، دوست دارم که این اطلاعات رو داشته باشم و یک روز شکدار نگیرم. مسئله شانسی که داره به سمتتون میاد ممکنه در ارتباط با مسائل کاریتون باشه. تلاش زیادی که دارین میکنین ثمره بخش هستش دوستان و مسائلی که دارن سراغتون میان برای شما پر از شروع اشتیاق خواهد بود که بتونین روش متمرکز بشین. در ارتباط با کارت دیگه، چیزی که کمکتون میکنه ممکنه که خانواده شما کمکتون کنه، شغل شما کمکتون کنه، ببینین. و همچنین دارم میبینم که ممکنه همون مادیات شما و همچنین چاکرای ریشتون، به هر حال بیدینی نیستین که به این بادها بلرزه، آدم این ریشه داری من اینجا دارم میبینم دوستان که میدونه کمکتون کنه. و چالش شما این هستش که به خودتون اعتماد به نفس داشته باشین دوستان. اوکی، به خودتون اعتماد به نفس داشته باشین و اینکه مسئولانه رفتار کنین. اینجوری نباشین که من یک کاری رو انجام میدم، میرسونمش به یک چیزی، زحمتم برش کشیدم، اقدامم کردم، نرمشم داشتم، ولی یه مرتبه یه لگد میزنم به همه چیز و همه چیز رو میشکنم و سرازیر زمین میکنم. اینگونه هم نباید باشین دوستان. اوکی، حالا بریم ببینیم که در ابعاد مختلف زندگی شما چه خبر هستش. اوکی، یک سریاتون بسیار خسته هستین دوستان و اینجا دارم میبینم که خسته هستین، ممکنه در مورد زندگی احساسیتون از شخصی، از دست شخصی ممکن است باشه، شخصی که با شما شاید فاصله گرفته یا اینکه خودتون هستین دوستان که خیلی در مغز خودتون تجزیه تحلیل میکنه. اینجا خیلی خستگی میبینم اینجا، مثل این میمونه که چاقویی که نخورده باشم نباشه نیستش و دلم میخواد یک جور دیگه به دنیا بیام و در این دنیای جدید من فقط از دیدگاه احساسی نگاه نکنم، بلکه از دیدگاه به قول معروف فکری بخوام تصمیم بگیرم. یک شروع دارم براتون میبینم، ممکنه با همین شخصی که از دستش خسته هستین دوستان باشه. اوکی، یک شروع واقعی دارم میبینم، ممکنه پیشنهادی به سمتتون بیاد یا اینکه حتی پیشنهاد به رسمی شدن یک مسئله باشه دوستان، طلاق یا ازدواج نمیدونم دوستان. در ارتباط با مسائل احساسیتون من کارت های اوش و زنتاروت ازشون استفاده میکنم، ببینیم چی بهتون میگن. یک مسئله دارم میبینم که دیگه به قول معروف ثمره بخش داره براتون میشه. بهتون گفتم به آخر یک مسئله خسته هستین از دست کسی و یک شروع گفتم بهتون میرسه. اینجا میبینم ممکنه که این شخص باشه که به یک بلوغ رسیده باشه. رابطتون اگه رابطه‌ای هست داره به یک بلوغ میرسه، اگر نه دوستان عزیز دارم میبینم خود شما هستین که
دارم میبینم، شروعی که داره توی زندگیتون ایجاد میشه، دارم میبینم شما رو به سمت بهتری میبره، به سمت مسئله‌ای که حرکت میکنه و با اعتماد میتونین حرکت کنین. دور و بر شما شادی میبینم، مسائل خوب میبینم، برای یک سریاتون دوستان عزیز یک زندگی مشترک هم در افق من اینجا دارم میبینم. کارتاتون با این مسئله شروع شد. در ارتباط با مسائل کاری شما دوستان عزیز، واو، دو تا موفقیت و فراوانی و کارتون رو دوست دارین، موفق هستین. اینجا هم مادیات براتون میبینم، هم موفقیت میبینم و همین که به سرانجام رسیدن دارم براتون میبینم، همون جوری که خودتون دلتون میخواد. مسئله کاری هست، اداری هست، قضایی هست، تحصیلی هست، مهاجرتی هست، هر چیزی که شما دارم میبینم که براتون مهم هستش. یک شروع دارم براتون میبینم، شروعی که دارم میبینم که به زحمت به دستش آوردین و براش تلاش زیاد کردین به این درجه که رسیدین و یک سبکبالی رو در دامنه کاریتون یا روزمرتون هم ممکن هست باشه دارم براتون میبینم. خب ببینیم در ارتباط با کارت های مسائل مادی شما چه خبر هست. در ارتباط با مسائل مادی شما دوستان عزیز، یکی، دو تا و اینجا سه تا، در مورد مسائل مادیتون دارین مطالعه میکنین. چرخ اقبال براتون اومده، افتاده اینجا حرکت. چرخ اقبال همون چرخ ثروت هست دوستان، همون و اینکه شما رو به سمت جلو حرکت میده. سرنوشت در کنارتون هستن، مسائل مادیتون داره حرکت میکنه، چیزهایی در راه هستن که شاید شما الان اطلاع ندارین ولی دارم اینم حرکت میکنه. شاید الان شما دید درستی روی مسائل مادیتون ندارین دوستان و احساس میکنین که شاید در تنگنا هستین و نمیدونین چجوری حرکت کنین، ولی بدونین که مسائل همونجوری که باید دارن برای شما حرکت میکنن. خب ببینیم با هم دیگه در ارتباط با کارت‌ها چی بهتون میگن. باز هم من اینو خب بهتون گفتم، حرف از حرکت میزنه اینجا و اینکه شما میتونین که سر و ته قضیه رو یک جورایی هم بیارین، یعنی تعادل شما برقرار خواهد شد و اینکه شروعی دارم میبینم برای بهبودی شرایطتون. از یک تعادل کوچک داره شروع میشه و کم کم و کم کم شما رو به سمت بهتری دارم میبینم که داره حرکت میده. عزیزان دل، این فال شما بود و میبرم که خوشتون اومده باشه. من روی ماهتون رو میبوسم و بهتون میگم روز و روزگار خوش و تا فال دیگه، خدا نگهدار دوستان. درود به دوستان و عزیزان متولدین فروردین. عزیزان دل، ببینیم چه خبر است در انرژی های شما در تیر ما. من از کارت های آرکان های ماژور، تاروت کبیر و همچنین از کارت های عدد شناسی استفاده میکنم برای خواندن انرژی های شما. انرژی که با شما همراهی میکنه در ارتباط با آرکان های ماژور، تاروت کبیر و همچنین از نظر عدد شناسی بسا. آبا با بام بام. اینجا در ارتباط با کائنات هست. کارتی که اینجا من دارم میبینم حرف از به حاجت رسیدن دارم میبینم میزنه. کائنات از شما محافظت میکنن این ماه دوستان و انرژی های نرم و لطیفی رو دارن به سمتتون میفرستن و جهتی که شما رو اگر در جهتی نیستین که خوب باشه، شما رو در اون جهت دارن میبینم میذارن. برها شما محافظت شده هستین و در زیر نور الهی هستین اینجا و اینکه نرمش، دیگران با شما نرمش دارن، شما باشون نرمش دارین. خیلی کارت خوب و قشنگی هستش. ستاره بخت و اقبالتون بالای سرتونه دوستان. براتون از نظر عدد شناسی 22 افتاده. از خودم هم سبقت میگیرم. من به قدرت خودم ایمان دارم و با شجاعت عمل میکنم. من قدرت خودم رو در کارهای خودم پرورش میدم. من به سرانجام میرسم و از خودم هم سبقت میگیرم. من با ترسهای خودم مدارا میکنم. من هدفمند هستم و بزرگ میبینم و همه کاریزما و جذابیت خودم رو در خدمت نمیدونم حالا همه کارهایی که دارم انجام میدم. خب بریم ببینیم دوستان عزیز در ارتباط با انرژی های شما خودتون چه خبر هستش و در چه انرژی های شما تشریف دارید. کارت هایی که اینجا، واو، مثلا عزیز فروردین ماهی، واو، اوکی. فراوانی از آن شماست این ماه دوستان، از نظر فکری، از نظر ظاهری، از هر نظری که بگم اینجا برای شما فراوانی میبینم.
بلوغ احساسی دارم براتون میبینم در مورد هر مسئله و تصمیم گیری هایی که دارم میبینم که دارین انجام میدین. ممکن است که کسی، شخصی که شما براش مهر و محبت قائل هستی، اونم برای شما به شما احساس داره، دارم اینم ممکنه یه مقدار شما رو متزلزل کنه عزیزان دل، ولی دارم میبینم که با بلوغی که من اینجا دارم میبینم و با اون توانایی ها و قدرتی که شما دارین دوستان، دارم اینم بهترین انتخاب رو انجام خواهین داد در ارتباط با این شخص که این تزلزل رو از خودتون دور کنین. ممکنه که ماهی باشه که سرتون خیلی شلوغ باشه دوستان، احتمال یه کارهای زیادی این ور اون ور داشته باشین هستش. خب ببینیم با هم دیگه تاروت دیگه چی بهتون میگه در ارتباط با این کارتا. خب ببینیم اولین کارت چه چیزی هست. چیزی که شما بیشتر از همه چیز دوست دارین این که چشمتون رو باز کنید دوستان، روی خیلی از مسائل و سر در بیارین از خیلی از مسائل دوستان. این که یاد بگیرین یک سری چیزها رو یاد بگیرین، خودتون رو بتونین رها کنین در مورد یک سری از مسائل. انرژی مثبتی که داره به سمتتون میاد، انرژی هستش که دیگه اون چاقویی که نباید بخورم نیست دیگه، تموم شد. دردها، غمها تمام. نه اینکه ما از اونجایی که انسان داریم درد و غم زیاد داریم. دوره سخت بی انرژی، دوره سختی که یک شومی، جغد شومی اون بالای سرمون نشسته بود به پایان رسیده و ما یک جور دیگه و جای دیگه متولد شدیم و اینکه زندگی میکنیم. بسیار خوب و عالی دوستان. پس بسیار خوب هستش. کارتایی که من دارم میبینم دارین خودتون رو، انرژی که دوست داری خودتون رو رها کنین. ببین دارم میرم با قدرتی که شما دارین و انتخاباتی که انجام میدین کار رو میتونین انجام بدین. چشمتون رو باز میکنین. مثبتی که داره به سمتتون میاد اینکه به آخر یک دوره سخت دارین میرسین و تحلیل انرژیتون به پایان رسید. دیگه از این به بعد هر سیر صعودی دارن. در مورد مسئله مثبتی که داره به سمتتون، یعنی کمکتون میکنه یا فرزندانتون هستن یا همین مهربانی شما هست و اینکه کودک درون شما دوستان عزیز روشن هستش. دارم میبینم که اینجا اخباری داره به سمتتون میرسه میاد، دوره خوب و شیرینی پیش روی شما داره باز میشه که کمکتون میکنه دوستان. در ارتباط چالش شما این هستش که از بحث و دعوا دوستان فروردین ماهی که خودم هم جزتون هستم، لطفاً ازتون خواهش میکنم حذر کنید. وارد بحث و دعوا نشین و اینقدر فکر نکنین که شکست خوردم. اگر من با بولدوزر روی طرف نرم و لهش نکنم، این طرف چی هستش؟ من احساس نمیکنم که حالم خوب هستش. یکی از خصوصیت های ما خودمون فروردین ماهی ها هست دیگه، حالا از خودمون پنهون نکنیم. اگر وای بره، بهتر این است که دیگران دوستمون باشن تا دشمنمون باشن دوستان. خب در ارتباط با مسائل احساسی دارم میبینم که باز هم ممکن استش که در این ماه دوستان عزیز خیلی نوستالژی داشته باشین، به فکر گذشته باشین و این گذشته رو زیر و بالا میکنین دوستان و نگاه میکنین، خیلی درگیر گذشته هستین و یه مقدار دارم اینم ممکنه بیخوابی داشته باشین و مضطرب کنین خودتون رو و حرفی هم نمیذارین در این مورد با یک سری ها. اینجا بیشتر من شخصی میبینم تنها و اینکه اگرم حتی مجردم نباشین حس تنهایی میکنین. ممکنه برای یک سریاتون در ارتباط با فرزندانتون باشن دوستان عزیز، وگرنه عزیزان دل من دارم میبینم که به هر حال از دوستانی هستین که این ماهی نیستش که از نظر احساسی بهتون بگم گل و بلبل باشه. بیشتر ماهی هستش که بررسی میکنم، راهی رو کمدم و فکر میکنم در ارتباط گذشتم. خیلی گذشته برای شما اینجا پررنگ هستش. از کارتای اوشو زن تاروت هم استفاده میکنم برای خواندن انرژی های شما. بریم ببینیم چی بهتون میگن. خب اولا میگم حرف از درک میزنه، درک، و اینکه کارت بعدی حرف از پیروی کردن از جریان، و اینکه کارت بعدی حرف از جنگ میزنه دوستان. اوکی، من دارم میبینم که روی خودتون دارین کار میکنین دوستان، درک میکنین یک سری از مسائل رو و درک میکنین آنچه که بر شما در گذشته گذشت. مثل اونه که ماهی هست که در اون هضم میکنم خیلی از مسائل گذشتم رو و یک شفای روحی رو شروع میکنم یا شفای قلبی رو شروع میکنم. در ارتباط با مسائل کاری شما دوستان یا اینکه روزمره شما، ببینیم به چه صورت هستش. اوکی، یه مقدار نگرانی دارم اینجا میبینم، نگرانی از یک سری از کمبودها دوستان میبینم. باز هم نوستالژی گذشته رو دارم، میترسم از اینکه در دامنه کاریم، شاید روزمرم، حالا هر چیزی که هست اینجا، یک سری از امکانات رو نداشته باشم. خب و اینجا ممکن استش که دست به سر باشه. بیشتر من اینجا دارم یه دید منفی نسبت به روزمرتون دارین، به کارتون دارین، به اون چیزی که براتون مهم هستش دارین.
خب ولی حرف از شفا میزنه. مثل این میمونه که با وجود اینکه شرایط شاید آنچنان در چشمان شما آسان نیستن، چون خیلی چیزهای اونجا زیر میرا هستن که فکر شما رو درگیر کرده، با همین احوال شرایط در حال بهبود هستن. حرف از شفا میزنه، شفا و اینکه افرادی هستن که ممکن هست بتونن کمکتون کنن که شما از این حس حالها در بیاین. یه وقتایی هست آدم از دیدگاه دیگران وقتی که نگاه میکنه مسائل بهتر است. کنترل همیشه دستتون میگیرین دوستان. اوکی؟ شرایطتون داره بهتر میشه. ممکن است که مقدار یک برهه ای از زمان در این ماه شما حالتون آنچنان خوب نباشه به خاطر مسائل کاریتون یا کمبودهایی رو احساس کنین. اون چیزی که میخوام آیدم نیست، ولی یک باره با کمک دیگران دوستان عزیز شرایط تغییر کنم و به طرف دیگه ای برم. خب ببینیم در ارتباط با مسائل مادیتون. در ارتباط با مسائل مادی خیلی مو رو از ماست میکشین، خودتون رو برای خودتون خیلی دوستان عزیز در محدودیت قائل هستین که ولی حاجت روایی دارم براتون میونم. اون چیزی رو که میخوام آیدم میشه. ممکنه برای یک سریاتون دوستان در ارتباط با یک مسئله قانونی دوستان پولی گیرتون بیاد. خب سعی میکنین شرایط متعادل نگه دارین دوستان و اینکه در ارتباط حالا ما یه سریاتون میخواین مسافرت برین دوستان خودتون و اینکه نمیتونین همینجوری خودتون رو رها کنین، پس بنابراین سعی میکنین که شرایط رو دستتون بگیرین. شرایط ممکنه آسون نباشه ولی دارم میگم که با قدرت کامل بهش مسلط میشین. دوستان عزیز این فال شما بود، امیدوارم که خوشتون اومده باشه. من روی ماهتون رو میبوسم و بهتون میگم روز روزگار خوش دوستان و تا فال دیگه خدا نگهدار. درود به دوستان و عزیزان متولدین اردیبهشت. عزیزان دل ببینیم چه خبر است در انرژی های شما در تیر ماه. دوستان عزیز من برای خواندن انرژی های شما اول از کارت های آرکان های ماژور استفاده می کنم یا تاروت کبیر و بعد از کارت های عددشناسی و بعد با تاروت ادامه میدم. خب این کارت رو براتون میذارمش اینجا و کارت بعدی رو هم براتون میکشم که اینا انرژی هایی هستن که کائنات به سمت شما دارن میفرستن. دوستان اوکی این کارت برای خیلی از ماهای نیمه اول سال دوستان داره میافته. عدد 4 براتون افتاده. کائنات شما رو به سمت به انجام رساندن یک سری از مسائل دارن میفرستن. مثل میمونه که عزم شماتون رو دارن راسخ میکنن و قدرت ساخت و ساز رو دارن بهتون میدن. اینجا دارم میبینم که آنچنان به یک مسئله من نگاه میکنم. ببینید نگاه این امپراتور فیکس هست به سمت جلو، نه اینور نه اونور، و هدف داره و هدف امپراتور ساختن هست و فتح کردن هستش. این اهداف به هر حال شما رو به یک استحکام دارن میرسونن. عدد 22 افتاده. من از خودم هم میگذرم و به قدرت خودم ایمان دارم و با شجاعت عمل میکنم. من قدرت خودم رو در کار خودم پرورش میدم و من از خودم هم میگذرم و با ترسهای خودم مدارا میکنم و با هدفمندی عمل میکنم و بزرگ میبینم و اینکه تمام جذابیت خودم رو به کار میبرم. خب حالا بریم ببینیم با همدیگه دوستان چه خبر است در کارت های دیگه در ارتباط با زندگی شما. دوستان من از تاروت استفاده میکنم، ببینیم تاروت بهتون چی میگه. خب اولین کارت حرف از موفقیت براتون میزنه دوستان. این ماه ماهی هستش که کائنات گفتم بهتون به سمت انجام رساندن کاری دوره‌ای رو باید تمام کنین، بزنینش کنار، خودتون هم میفهمین. موفقیت‌های آید شما هستن. حرف از آزادی به دوره به پایان میرسه با موفقیت. دوره جدیدی داره سر راهتون باز میشه. ببینین موقعیتی داره سر راهتون قرار میگیره به صورت واقعی، حرکت، قدم گذاشتن و یا حتی پیشنهادی ممکنه به سمتتون بیاد دوستان. حالا در چه دامنه نمیدونم عزیزان ده. مواظب درگیری باشین دوستان عزیز. مواظب حرفاتون باشین و درگیری باشین. مواظب درگیری کلامی باشین. چون این ما مثل این میمونه که شما واقعا عزمتون رو جذب کنین، کاری رو انجام بدین حالا به هر قیمتی که شده. آرامش شما خیلی مهم هستش. انرژی خودتون رو باید مستدام به صورت مداوم به یک سطح نگه داری. این کارت کارتی هستش که انرژی من یه دقیقه میره اون بالای یه دقیقه میاد اون پایین پایین. نوساناتی هستش. حرکت دارم میبینم اینجا. درگیری دارم برای سریتون میبینم. درگیری کلامی. مواظب باشین دوستان. به خاطر به دست آوردن موقعیتی نخواهیم
آرامش خودتون از دست بدین، چون موفقیت رو دارم براتون میبینم. در ارتباط با مسائلی که بیشتر از همه دوستان داشته باشین، پشت کار داشته باشین، حرکتی که دارین میکنین، کاری که میکنین، دوستان عزیز پشت کار داشته باشین و اینکه نیروی انرژی کامل رو برای مبارزات خودتون داشته باشین دوستان عزیز. خب و مسئله‌ای که دارم میبینم، انرژی مثبتی که به سمتتون میاد یک حاجت روایی هستش، همه چیز فراهم هست که شما از زندگیتون لذت ببرید دوستان و خوب باشین و اون چیزی که مد نظرتون هست آیدتون بشه عزیزان دل. در ارتباط با آنچه که کمکتون میکنه، شما ستاره بخت و اقبالتون بالای سرتون هست، محافظت شده هستین، کائنات کمکتون میکنن دوستان و همچنین راه و جهتی که درون هستین راه و جهت بسیار خوبی هست دوستان عزیز. اوکی و اما بریم ببینیم که چالش شما این هستش که اینقدر نیمه خالی آب لیوان رو نبینین دوستان. آنچه را که دارین هم ازش استفاده کنین، منتظر نباشین، منتظر این که شاید شرایط عوض بشه نباشین، از آنچه که دارین استفاده بهینه رو انجام بدین. و در بله یک سریاتون دارم اینا احساس میکنین خلأهایی در زندگیتون هست و اینکه ممکن هستش که مایی باشه که عادت کنین فقط روی خلأها بخواین زوم کنین به جای اینکه بخواین به یک سمت دیگه زندگیتون ببرین. ببین دوستان، شما محافظت شده هستین، حاجت روا محافظت شده، پس بنابراین انرژی های بسیار خوبی هم دارن این ما کارت. دو تا کارتی که حسن اینجا هم حرف از بین‌الملل هم دوستان ممکن است براتون بزنه، ممکن هستش که موقعیتی برای شما در خارج از مرزهایی که دارین زندگی میکنین به وجود بیاد که شاید درگیری دارین که برم نرم، کاری انجام بدم در این ارتباط یا کاری انجام ندم یا در همین حالت ها باقی بمونم. در ارتباط با دوستان عزیز زندگی احساسیتون، در ارتباط با زندگی احساسیتون آنچنان گل و بلبل نیست. دارم میرم شک دارم، تردید دارم و بار من سنگین هستش. ممکن هستش که تا حالا زندگی احساسی شما آنچنان عمقی نگرفته، ژرفایی نگرفته، چون برای شما دارم میبینم که یک بار سنگین رو برشونه دارین. اونم بار سنگینتون ممکن هستش که حرف از این بزنه که حالا یا یه رابطه‌ای داشتم که به پایان رسیده و برام خیلی سخت بوده و منو در یک درگیری گذاشته و یا اینکه نمیتونم انتخاب کنم. احتمالش هست دوتاشون دوستان، ولی به هر حال من دارم ببینم که یک سریاتون هم ممکن هستش که واقعا درگیر یک سری از روابطه که عمر نداشتن باشین شدین و اینکه الان در مورد زندگی احساسیتون یک مقداری سردرگم هستین. به هر حال من اینجا دارم ببینم عدم تصمیم گیری و باری هستش که بر شونه دارین میکشین. برای یک سری هم ممکنه با یک شخصی دوستان عزیز در یک سکوت هستین که این بار شما رو دارم ببینم استرس سنگین میکنه دوستان. خیلی خوب ببینیم. اوکی، زندگی احساسیتون اینجا این ماهی هستش که خالی هست. یکی از دلایلش این هستش که یک مسئله از گذشته برای شما هنوز حل نشده و دارین با خودتون حمل میکنین و منتظر هستین که حل بشه، یا اینکه تغییر در مورد شخصی که در گذشتهتون بوده، این بار سنگینی که از اون دارین میارین تمام کنین بذارین کنار، یا اون گذشته بهتون برگرده. به هر حال هر چیزی که هست زندگی احساسیتون خالی من اینجا دارم میبینم. اوکی، و اما دارم ببینیم که در ارتباط انتظبات منتظر باشه. این ماهی نیست که در مورد زندگی احساسی روابط سطحی اگر میخواین داشته باشین براتون افتاده، ولی اینکه بهتون بگم این زندگی احساسی درست حسابی بخواین داشته باشین این ماه من نمیبینم. ممکن استش که دوستاتون وقت در وهله اول برای شما این ماه مهم باشن تا مسائل احساسی. در مورد مسائل کاری شما دوستان، این چیزی که من دارم برای شما میبینم که ممکن استش که اینجا ببینین دوستان، با اینکه قدرت دارین در مورد مسائل کاریتون، با اینکه دارم میبینم که حرف از یک شراکت میزنه، دوست دارین که وارد یک شراکت بشین، ولی یک مسئله از گذشته دست و پاگیر هست براتون. یک مسئله فکر شما رو برگرفته، شاید میترسم از اینکه موفق نشم و بیشتر منو به یک حالت بد بخواد بفرسته. من اینجا دارم قدرت میبینم، من اینجا دارم تفکر میبینم، بنیاد مستحکم میبینم، لیدرشپ رو دارم میبینم، ولی یک مسئله اینجا دارم میبینم که در این میون هستش که جلوی شما رو میسه که دارم میبینم که با احتیاج به این دارم که بیشتر تفکر کنم روش و اینکه نمیتونم همینجوری بخوام تصمیم بگیرم، برای که من میخوام درست بسازم و اینکه نمیخوام زندگی کاریم دچار مشکل بشه. خب برها قدرت دارین و اینکه افکار خوب و زیبا داره به سمتتون میاد دوستان. خب بریم ببینیم چه خبر هستش اینجا. خب
برای یک سریتون دوستان عزیز ممکنه هستش که در ارتباط با کارهای واقعا انرژی دارین شما کار میکنین و اینکه این رو با دیگران هم تقسیم میکنین، این ما حس ششمتون خیلی قوی هستش و این چیزی هستش که شما به ارث بردین و با دیگران هم تقسیم میکنین. برای یک سری دیگه دوستان توجه کنین، حالا برمیگردم به همون خطی که بهتون گفتم، ببینین شما تجربه دارین، همه چیز رو بررسی میکنین قبل از اینکه بخواین تصمیمتون رو بگیرین و به دیگران هم اعلام کنین. بنابراین ماهی هستش که من نمیخوام وارد بی خود و بی جهت خودم رو به یک مسئله بخوام چیکار کنم، بخوام تن بدم. یه سری دیگه ممکن استش که یه سری نگرانی هایی وجود داشته باشه براتون، دلخوری هایی باشه که دارم میرم از بین دارن میرن، چون که دارم میرم شرایط به حالت عادی داره برمیگره و شما ممکن استش که قدرت بگیرین. ممکنه خانمی هم سر کارتون باشه که کمکتون کنه دوستان عزیز که بخواین شما از یک سری از انرژی های منفی از نظر کاری در بیاید. در ارتباط با مسائل مادی شما دارم میبینم تلاش میکنین در ارتباط با زندگی مادیتون که بخواین سر و ته قضیه مادیتون رو به هم بیارید هر جوری که هست، ولی دارم میبینم دید درستی ندارین. تصمیماتی که باید بگیرین که بخواین و آخر ماه مثلا برسین یا یک اون مادیاتی رو که باید داشته باشین، با اینکه دارم میبینم که تلاشتون زیاد هستش دوستان، ولی احساس میکنم که دید درستی روی راهتون ندارین دوستان. ولی خب کم کم دارم میبینم که چشماتون رو دارین باز میکنین. اینجا چشماتون رو بستین، شاید میترسین، چشماتون رو دارین باز میکنین، مسائل خوب دارین درک میکنین و آماده دریافت برکت هستین دوستان. با اینکه شرایطتون سخت هستش، ولی دارم میبینم که خودتون رو دارین وقف میدین با شرایطتون و اینکه دو تا کار دارن تکرار میشن. احساس میکنم که با اینکه آماده دریافت هستین، آماده دریافت فراوانی هستین دوستان و این کارت مادیات هم هست دوستان، ولی با همه این احوال نمیدونم چرا اینقدر سردرگم هستین در ارتباط با مسائل مادیتون. شرایط من نمیبینم که بد باشه آنچنان، برای که دارم میگم تلاش دارین میکنین، اینجا دریافت میکنین، اینجا مادیات افتاده، ولی شما نمیدونم باید تصمیمی بگیرین که براتون شاید خیلی مشکل هست. دوستان عزیز این فایل شما بود، امیدوارم که خوشتون اومده باشه. من روی ماهتون رو میبوسم و بهتون میگم روز و روزگار خوش عزیزان دل و تا فایل دیگه خدا نگهدار. درود دوستان و عزیزان متولدین خرداد. عزیزان دل ببینیم چه خبر است در انرژی های شما در تیر ماه. من از کارت های آرکان های ماژور و همچنین کارت های عدد شناسی استفاده میکنم برای که ببینیم با هم دیگه در انرژی های شما دوستان عزیز در تیر ماه چه خبر است، کائنات چه انرژی به سمتتون میفرستن. من کارت ها رو مخلوط میکنم. ببینیم چه خبر دوستان. خب و همچنین از کارت عدد شناسی استفاده میکنم. خیلی کارت افتاد اینجا. اوکی. از نظر انرژی که کائنات به سمتتون میفرستن، انرژی بسیار زیبای امپراتورز. امپراتورز قدرتمند بودن هستش، فراوانی و برکت دارن به سمتتون میفرستن و اینکه دارن میبینم که مسائلی رو دارین به سرانجام میرسونین. از نظر ذهنی هست، بیشتر امپراتورز در ذهن هست، مسائل ذهنی برای شما خیلی خوب هست. دارن میبینم از هوش و استعدادتون این ما استفاده میکنین و اینکه جذب مادیات به سمت خودتون و همچنین قدرت. عدد یک اینجا دوستان عزیز حرف از تصمیم گیری میزنه و اینکه تصمیم میگیرم و عمل میکنم، تصمیم میگیرم و اقدام میکنم و من در عمل و عکس العمل هستم و اینکه به سمت جلو میرم. من پروژه و داستان اینو دارم شروع میکنم و یک شروع دوباره در زندگی میگیرم با انرژی و از اینکه بخوام در حال عمل نمیدونم به جای اینکه بخوام منتظر باشم اقدام میکنم، تصمیم میگیرم، جرأت میکنم خودم رو تایید و تاکید کنم و اینکه هر کاری که باید خودم انجام میدم. آفرین بر شما. کس نهارد پشت من جز ناخن سر انگشت من. من کاری که میکنم عزیزان دل کارت های از تاروت استفاده میکنم و مخلوط میکنم برای خواندن انرژی های دیگه شما. دوستان عزیز ببینیم چه خبر.
اوکی، اولین کارت انرژی. اوکی، دو تا کارت دیگه اینجا افتاد و یک کارت دیگه. اوکی دوستان عزیز، دارم میبینم که اینجا تکاپوی شما این ماه زیاد هست، تمرکز شما، کار شما زیاد هست، هر کاری که میکنم با دقت روش متمرکز هستم. اینجا دارم ممکنه برای یه سری حرف از شراکت میزنه، ممکن استش که در این شراکت دوستان عزیز باید بتونیم با هم دیگه به یک تفاهم برسیم و دارم میبینم که زیاد دارین تلاش میکنین. به هر حال ماهی هست که تمرکز شما رو یک مسئله خیلی خیلی جلب است و اینکه روش با دقت و ظرافت عمل میکنین و اون این تمام انرژی خودتون هم در اون میذارین تا اینکه بخواین برسیم به یک نتیجه. ممکنه اینجا مشاوره بدین، مشاوره به طلب این دوستان و اینکه حتی ممکنه هستش که حرف از یک شراکت براتون بزنه. در ارتباط با مسئله که اینجا بیشتر از همه دوستانی که در زندگیتون باشه، به پایان رسیدن یک خستگی، دیگه چاقویی که نبوده نخوردین نیست تموم بشه و بره، دیگه یه دوره جدیدی پیش روی داشته باشم که در اون انرژی ها سنگین نباشن بلکه سبک باشن و منو به سمت جلو حرکت بدن، نه اینکه منو در یک گذشته بخوان نگه دارن. انرژی مثبتی که دارم میبینم که به سمتتون میاد برای یک سری از دوستان عزیز، اگر بیمار هستین شفا پیدا میکنه، اگر که افسرده هستین حالتون بهتر میشه. انرژی مثبتی که داره به سمتتون میاد که دارم میبینم که نگاهتون رو عوض میکنین روی خیلی از مسائل و اینکه من با معنویت بیشتری عمل میکنین دوستان، زاویه دیدتون رو از روی یک خیلی از مسائل دارم میبینم که عوض میکنین و اینکه دیگه خود از خود گذشتگی یا بی خود شاید دیگه نمیکنم. این ما انرژی که دارم میبینم که مثبتی که چیزی که کمکتون میکنه دوستان تفکر شما هستش، فکر شما. بهتون گفتم اینجا امپراتریس متفکر هستش، در مقام امپراتور هستش که عمل میکنه. امپراتریس تفکر میکنه، مکالمه میکنه، متفکر هستش. اینجا دارم میبینم یه وقتایی سکوت شما هم خیلی کمکتون میکنه دوستان. اوکی، به جایی که وارد درگیری بشم سکوت میکنم و این مسئله خیلی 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 ممکن استش که برای یک سریاتون کمکتون کنه. به هر حال انرژی زیادی رو من اینجا دارم میبینم، دوستانی هستین که دارم میبینم به سمت یک ساخت و ساز مستحکم دارین حرکت میکنین و از خودتون خیلی مایه میذارین و برای همین هستش که شاید اینجا کفگیر انرژی به ته دیگتون خورده و از این به بعد هر چیز اتفاقی که بخواد برای من بیفته خیلی خوب هستش. کارت بعدی رو ببینیم با هم دیگه. چالش شما اینه که باید برین مسافرت دوستان، حرکت کنین و اینکه بپذیرین که تغییرات براتون در راه هست و شما در یک دوره ترانزیشن از زندگیتون هستین. رسیدن به آرامش، یک نوع به قول معروف یا استراحت دوستان برای شما خیلی خوب هست. اینجا ببینید کار زیاد میکنه، چیزی که میتونه کمکتون کنه استراحت شما هم هستش. مقدار استراحت کنیم برای که زمانی که ما توی یک مسئله افتادیم اون فاصله‌ای که باید نداریم که بخوایم از یک دیدگاه دیگه بخوایم به همه چیز نگاه کنیم. پس اگر شما بتونین از دیدگاه دیگه به یک مسئله‌ای بخواین نگاه کنیم، پس باید مقداری هم استراحت کنیم. خب بریم ببینیم که کارت‌های احساسی به شما چی میگن. در کارت احساسی شما کارت احساسی افتاد. جالب. خب دو تا شروع. اوکی، ممکنه برای دیدار عاشقانه دوستان صحبت دارم میبینم اینجا، حرکت اقدام میبینم، همون عدد یک اینجا دو بار یک، دو تا آس براتون افتاده و کارت عشاق. بله، برای من برای یک سریاتون دوستان عزیز واقعا احتمال اینکه شروع یک رابطه احساسی باشه زیاد هست. رابطه‌ای که دارم میبینم که در اون دارین صحبت میکنین، یک شفافیت هایی رو ایجاد میکنین و اینکه شما نسبت به شوق و اشتیاق دارین دوستان. خب بریم ببینیم کارت های دیگه. تغییرات براتون در راه هستن. چرخ اقبال افتاده، دوره به پایان میرسه دوستان و تغییرات در زندگی احساسی شما در راه هستن. سعی میکنین کنترل کنین همه این مسائل که توی زندگی احساسیتون هستش. تغییرات هم که وجود میاد با کنترل. دوره جدید دوستان، بازم ابله یا اون به هر حال دیوانه افتاد و اینجا دارم میبینم که به هر حال این کارت حرف از صفر میزنه، یعنی که یک شروع دارم. اوکی، ممکنه هم یه سریاتون کنترلتون رو رها کنین دوستان. اوکی، هم تا الان همه چیز رو کنترل میکردم، از این به بعد زندگی احساسیمو میذارم فی امان الله. در ارتباط با زندگی کاریتون، مسئولیت پذیریتون رو دارم میبینم، همکاریتون رو دارم میبینم، موفقیتتون رو دارم میبینم و اینکه یک شروع باز میبینم. شروع یواش یواش روسان، ولی دارم میبینم که ممکن هم هستش که افرادی در کنارتون باشن که در دامنه کاری کمکتون کنن، همکاری باشه، کسی باشه کمکتون کنه و خود شما ممکنه همکار بسیار بسیار خوبی باشه. یه چیزی داری شروع میشه و به خوبی و خوشی داریم به پایان میرسونیم. ممکن هستش که حالا ببینیم کارت دیگه، ببینیم باز هم این کارت داره اینجا تکرار میشه. زندگی کاری
شما هم هدایت شده است توسط کائنات دوستان عزیز، اتفاقات خوب داره براتون میفته و یک موقعیت خوب داره سر راهتون قرار میگیره. یک شروع، شروع دو بار حرف از شروع میزنه اینجا. شروع بسیار زیبا دارم براتون میبینم. موقعیت پیشنهادی که دارم میبینم شما رو به سمت یک فراوانی داره میبره. یک استحکام کاری دارم میبینم، میختون رو دارین میکوبونین و اینکه حال دلتون هم خوب هست از نظر کاری. در ارتباط با مسائل مادی حالا یک مقدار مادر عقرب‌تر هستش، ولی دارم میرم حرکت میرم. یک مقدار ممکنه اگر تا حالا زندگی مالی شما دل شما رو به درد آورده، از این حالا به بعد دیگه جگر شما رو خنک میکنه، یعنی که حرکت میکنم و از این حالت‌های بد در میام، از این که نمیدونم چه کار کنم و گریه کنم در میام و اینجا دارم میرم به طور کلی زندگی به قول معروف مادی خودتون رو در دست گرفتین و بسیار خوب و عالی. من خیلی خوشحالم، کارتای خوب رو که میبینم حال دل خودم هم خیلی خیلی خوب میشه دوستان. خب عزیزان اینجا توجه کنین دوستان عزیز، من اینجا چیزی که دارم براتون میبینم این هستش که یک بار سنگینی رو دارین کنار میذارین از نظر مادی و حرکت میکنین به سمت ببینین چالش شما اینجا در مسئله مادیتون افتاد دوستان. اوکی، پس دارم میبینم که یک بار سنگینی رو دارین از روی شونه های خودتون برمیدارین، به دنبال موقعیتی هستین که این مسئله این بار سنگین رو یک جایی رها کنین و برین و اینکه دارم میبینم تلاش خودتون رو دارین میکنین دوستان. بسیار عالی و اینجا موفقیت من دیدم براتون. بریم کارت بعدی بهتون چیم. باز این کارت تکرار شد اینجا دوستان. بله، به خاطر چی هستش دوستان عزیز؟ این بار سنگین رو میخوام کنار بذارم و چشمامو برم باز میکنم به خاطر اینکه من دیگه نمیکشم، خسته شدم. خب برای من زندگیمو دستم میگیرم و حرکت میکنم و از موقعیتایی که زندگی سر راه هم قرار میده استفاده میکنم تا اینکه شرایط مادیم بهبود پیدا کنه. دوستان عزیز این فال شما بود، امیدوارم که خوشتون اومده باشه. من روی ماهتون رو میبوسم و بهتون میگم روز روزگار خوش و تا فال دیگه خدا نگهدار.